درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتاری 33. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخاری وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. گفتار در خرابی دنیا. قرآن که شفای هر سقیم است، طغراش الف لام میم است. مضمون علم روایتی او، زان شکل علم بدایتی او. طغرای کتابی آسمانی، شکلی علم است گر بدانی. من چون به علم نسازم آغاز، دیباچه این صحیفه راز. این نامه که نسخه شکنج است، قرآنی هزار آیه رنج است. طغراش به خون دل نویسم، هنگامه آب و گل نویسم. این 4 گوهر که هر مزاجند، ضدند به هم در امتزاجند. پیوسته به قوت تفاعل، ناکام برشته تعادل. ناگه چو مزاج اصل تابد، هر یک به وثاق خود شتابد. این هیکلی 4 گانه بنیاد، از هم شکند چو اخگر از باد. بنیادی زمانه سخت سست است، هر عهد که بست نادرست است. این 7 بساط پیچ در پیچ، از هیچ که هست هیچ در هیچ. این کشتک حاصلش خزان است، آبش دمی تیغ و دانه جان است.
باشد دمی داز تیز کردن، بریدنی ریشه های گردن. هرگیز به جهان هوس مبندی، پیوند به هیچ کس مبندی. هشدار که چرخی او ستاد است، خس پیش برود شعله باد است. از چون تو کسی چی باک دارد، صد همچو تو زیر خاک دارد. در کاسه او گرنگوبین است، زهرش همه در ته نگین است. این دیو نهادی آدمی خوار، دیو است ولیک آدمی وار. اول به تو گیرد آشنایی، وانگاه طریقی بی وفایی. چون آن که به من همین نمط کرد، اول سره وانگهی سقط کرد. تا خانه و جای قابلم داد، پس رخت به دوشی محمیلم داد. بنیادی مرا زی بیخ برکند، افکند تنم به خاک سرکند. دنبالی غزاله دلم بود، بندی جگرم به گور بسپرد. فریاد که عمری من به سر رفت، نورم زی سریشک از نظر رفت. دردا که بدان مهی حصاری، صندوقه قبر شد عماری. نادیده رخش تمام شد کار، افسوس به حشر ماند دیدار. 10 ماه نرفته بود و 10 روز، رو داد چنین غمی جگرسوز. بیچاره سرم که خاک بادا، در قید 1000 غم فتادا. اینک در مرثیه حلیله عفیفه خود گوید: نور الله مرقدها. ای دوده دودمان عصمت، نوباده بوستان عصمت. ای خانه 100,000 نازم، وی پرده 100,000 رازم. ای خفته میان خاک و خاره، جسته ز کناری من کناره. خورشیدی منی و در زمینی، اقبالی من است کین چنینی. نازت ز کدام خانه جویم، رازت به کدام پرده گویم. ای رشک زلال زندگانی، تا چند در آتشم نشانی. ای بسته از این سراچه محمیل، وی کرده میان خاک منزل. دامن ز کفم برون نمودی، دستم به زنخ ستون نمودی. سیمای تو از فرشته بود بیه، گردید فرشته گفت زه زه. این طرفک دیو خانه گور، با چون تو فرشته گشت در خور. ای کرده ز کاخ آب نوسی، در حجله عاج نو عروسی. هر مرتبه که بو کشیدم، از خاک تو بوی جان شمیدم. سر تا قدمی تو جان جان است، از مردن تو
شگفتم آن است. ای جان عزیز من کجایی؟ دور از بر من بگو چرایی؟ عهدی که 1000 بار بستی، یک بار چی شد که برشکستی؟ موتی که پس از ولادت افتد، در مرتبه شهادت افتد. جایی تو از این ممر بهشت است، وین غصه خوش است گرچه زشت است. روزی که چون نخل برفتادی، پهلو به فراش مرگ دادی. زد روح تو تکیه بر ارایک، تابوت کشی تو شد ملایک. بالای مرا شکست دادند، مندیل غمم به دست دادند. می رفتم و تا کناری پشته، ژولیده چو مرغ نیم کشته. من رفته ز پیش چون سیمابی، نعشی تو ز پی چون آفتابی. هر تاری محاسنم چو مژگان، گردیده ز اشک شاخ مرجان. افغانی مرا همی شنفتی، می رفتی و هیچ می نگفتی. تنها نه غمت به من اثر کرد، خونم ز دل و نم از جگر کرد. کین غصه ز من فزونتر افتاد، بر والی ملکی شیر آباد. او چون پدر است وای بر وی، خود صبر دهد خدای بر وی. هر چند غمت به من شگرف است، من شوهرم و پدر چه حرف است. ترسم جگرش کباب گردد، کم کم دلش از غم آب گردد. ای از همه دست برکشیده، از شوهر و از پدر کشیده. گیرم غم ما دو تن نخوردی، فرزند عزیز خود چه کردی؟ این طفل خجسته رو که امروز، چون مرغ شده است دست آموز. ماند و ز تو ناف نابریده، بس شیری تو چاشنی ندیده. قطع صله ای اصیل مپسند، از ما 3 نفر خصوص فرزند. ورنه منی ناتوان به خود گیر، واینه خویش در نمود گیر. مگذار که بی تو زنگ گیرم، تمثال دیگر به چنگ گیرم. نه نه زن اگرچه ماه و مهر است، در پایه فزونتر از سپیر است. تو بانو و او کنیز دایم، کمتر ز کنیز نیز دایم. هاشا که دلم به زن گراید، جز تو دیگرم به خاطر آید. آن را که شراب می کند نوش، سرکه مپسند کاورد جوش. اکنون که رخی تو در نظر نیست، شام است طلیعه نظر نیست. از مرگ چه فرق زندگانی؟ ای خاک به فرق زندگانی. دور از تو ز جان مشوشم من، باریست به تن که می کشم من. خرم سحری که مژدگانی، بخشند که هان تو هم نمانی. در پهلوی تو دهند بارم، بر لوح مزار خود نگارم. ماییم 2 نوع عروس خفته، حرف به مراد دل نگفته. چون شمع همین که سر کشیدیم، سر در کف پای خویش دیدیم. نشکفته خزان شدیم چون گل، ناسوده روان شدیم چون مل.
از حجله قدم برون نهادیم، دیدیم لحد درون نهادیم. چون سنگ نگین مجوزی حاصل، کم مهری لب است آتشی دل. بودیم بساط غم نوشته، چون شیر و شکر به هم سرشته. اکنون که نهفته زیر گوریم، نقلی سری خان مار و موریم. آنها که به خان ما نشستند، بس نقل بر رسم زله بستند. شرط است به ما کنند احسان، یک آیه ز آیه های قرآن. بنیاد جهان که بی نهاد است، از آتش و آب و خاک و باد است. از داد گر استیصال دارد، زود است که انفصال دارد. هر سبزکی سبز شد چو خاشاک، ناکام کند مرا غبر خاک. زین گونه رقم زنم کم و بیش، از خاطری خسته و دلی ریش. جمعی که به خاک ما نشینند، چون لوح مزار ما ببینند. خوانند حدیث آتشینم، گویند هزار آفرینم. وانگاه بر روح ما دو ناکام، بخشند تحیت والاکرام. گفتار در ستایش و نصیحت فرزند دلبند ارجمند. ای روی تو چون مهی دوخته، از عمری تو 5 هفته رفته. بادا رخت از رخی قمر بی، هر هفته ز هفته دیگر بی. ای موجه آب زندگانی، وی نوری چراغ شادمانی. ای نوبت اولین عهدم، وی زینت دوش و زیب مهدم. ای شاخی نخست نخل اقبال، وی ماهی مهین اوج اجلال. چون جنبش اولی قلم شد، یک نقطه کم از خطی عدم شد. وان نقطه به طول کرد جولان، شد خطی وجود از او نمایان. وانگاه به سمت عرض کوشید، چندان که لباسی سطح پوشید. زان پس سوی عمق کرد رفتار، جسمی چو تو شد از او پدیدار. چون جسم تو نشأه‌ای روان یافت، خود را ذکرانه در میان یافت. باز آمده عقل حکمت آموز، تاریخ تو گفت بخت فیروز. گر زان که بزرگیت نصیب است، ان شاء الله عن قریب است. آن کن که بزرگ عهد گردی، فرزانه 7 مهد گردی. زینهار به حرفتی پدر کوش، در دیده مردم از هنر جوش. آیین خرد به دست آور، ماهی هنر به شست آور. نامی پدرت که شمس دین است،
نورش زی تو غره جبین است. مگذار که در کسوف افتد، خز نیمی بهای صوف افتد. ور علمی سیاق پیش گیری، دنبال نیای خویش گیری. جهد کن و مرد آزمون شو، مانند نیا و بل فزون شو. تا برکنی از نبرد تدبیر، دندانی پلنگ و ناخونی شیر. خنجر کشی تیر زن تو باشی، قلب افگن و صف شکن تو باشی. گر ووس رسد بران دو جاده، میرد چی سوار و چی پیاده. گر جاریه در چنان بکن صرف، بر حرف ببند طرف و بر حرف. هم صاحبی سیف هم قلم باش، وز فیض دو نشأه محترم باش. عزمی تو کند دو شیوه در کار، شاخی تو دهد دو میوه در بار. هر جا که روی پسند آیی، پیشی همه سربلند آیی. گر اصل طلب کنی وگر فرع، بیرون مروی ز اشاره شرع. شرع از تو بلند پایه گردد، اقبال تو را حمایه گردد. شرع از تو اگر فروغ گیرد، بازوی تو بی دروغ گیرد. هر کس که به شرع استوار است، در هر دو سرای رستگار است. نامی تو که نور دین نهادم، هشدار که بهر این نهادم. هر جا که گذاری ساده رویی است، غافل منشین که هرزه گویی است. از زحمت نفس اگر توان رست، نتوان ز زبان مردمان رست. نی فکری وطن نه یادی زن کن، نحوی کن و عمر صرف فن کن. چون دامنی فن به کف در آید، کامی تو ز هر طرف برآید. دانی پدرت چگونه کس بود، مرغی و نهفته در قفس بود. چون دانش او گرفت شهره، هم خانه ماه گشت و زهره. ای گشته به شیر دایه محتاج، از مهر جدا به سایه محتاج. مادر که بود به مهربانی، صد چند پدر اگر بدانی. چون ترک تو گفت از جهان رفت، واسوده بر روضه جنان رفت. همت ز کسی دیگر چه جویی، زین کان خزف گهر چه جویی. پند پدرانه‌ای که گفتم، وین چند دوری دری که سفتم. باید که به گوش هوش داری، در است غنیمتش شماری. ای تاری سعد بخت مسعود، هر حق که به ذمه منت بود. زین پند که بر تو وانمودم، از ذمه خود ادا نمودم. گر مقبلی این روایه گنج است، ور مدبری این حکایه رنج است. گفتار در سبب نظم و تألیف کتاب مستطاب.
ساقی قدحی شراب پیش آر، مطرب رگی عود را بنیش آر. کین جاده‌ای بی کران کنم طی، زاوای سرود و نشأه می. این نسخه که یافت زیبی عنوان، از نامی کسی که میری میران. آن میر که قبله امیدم، بینایی دیده سپیدم. چون خواستمش تراز دادن، ناگفته فسانه باز دادن. اما به طریقی که شاید، وفزای مرا مناسب آید. دیدم که مرا نمود گردون، از ماتم لیلی چو مجنون. افسانه آن دو در خورم شد، صدی ره و رسم دیگرم شد. بستم به هزار پخته خامی، پیرایه خسرو و نظامی. دیوانچه عشق باز کردم، پایانی سخن دراز کردم. آن غصه که کردمش به دل خون، دادم به همین بهانه بیرون. بود پیشم از این خجسته حیله، دل پیله و غصه کرم پیله. چون چرخی فسانه در نشاندم، کرم از دل پیله برفشاندم. ای وای بران ستم کشیده، و از دست ستم به جان رسیده. کس صنعت شیر بهره ور نیست، داغش به دل است زان گذر نیست. از خون درونه در ملال است، بیرون نتراودش چی حال است. چون شیشه دلش پر است از مول، خالی نکند مگر به قلقل. معجون مفرحی که خوانی، شعر است جز این دیگر ندانی. زین پیش که خاطرم نفرسود، در دیده اعتباری من بود. چی دفتری شعری خود چی دیگر، زنبانه کهنه دوست کمتر. با این همه خاطری گوهربار، با شعر نداشتم سر و کار. اکنون که غمم به دل نشسته است، بر رخ دری عشرتم ببسته است. اینک من و شغل این فسانه، تا غم کند از دلم کرانه. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 33 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صداوردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح والده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.